امام رضا وقتی از مدینه به ایران می آمدن، یکی از اون افراد نقل میکنه، میگه ما وقتی رسیدیم به نزدیکی های خراسان، به منطقه و روستایی به نام توس که الانم به همین عنوان مشهوره، یه جنازه ای رو تشییع میکردن. امام رضا از ما اجازه گرفتن، پیاده شدن و در این تشییع جنازه شرکت کردن. بعد رفتن کنار این بدن رو تو آغوش گرفتن، بعد او رو به اسم صدا زدن و کنار قبر رفتن، دست رو سینش گذاشتن، فرمودن نترس، ما با توییم، آرام باش. این شخص میگه من خیلی تعجب کردم، چون امام رضا 52 سال مدینه بوده، اولین بار به ایران پا میذاره، کسی رو در ایران به نام قاعدتا نمیشناسه، اونم توی روستایی، یه آدم غریبه‌ای. سوال برام پیدا شد، رفتم جلو، گفتم آقا شما که ایران نبودی، از کجا این جنازه رو شناختی، به اسم صداش زدی؟ فرمود ما تمام شیعیانمون رو میشناسیم، اعمال شیعه ها هر هفته دوشنبه و پنجشنبه پیش ما میاد، ما میبینیم، پرونده هاشون دست ماست و اونها رو تنها نمیگذاریم.